اومدیم به چنل من. امروز قراره با هم سری به یکی از محله های میلیاردرهای شیراز بزنیم. اینجا همیشه برای خودم جذاب بوده. دوست دارم شما هم با من این تجربه رو داشته باشین. لطفا نظراتتون رو برام بنویسین و بگین کجاهای دیگر رو دوست دارین با هم دیگه ببینیم. خب بریم. آماده این؟ فقط مال منه میخواد با من بمیره با تو تنها نمیپرم با حتی یه آدم ناتو هر جا نمیدم دست احدیاتو فردام نمیگیره هیچ کسی جا تو از ما با تو نمیپرم با حتی یه آدم ناتو
نمیدم دست هدیاتو، نمیگیره هیچ کسی جا تو. تو انگار همه چی مطلوبه، ببین چقدر مرام و معرفت خوبه. هر چقدر گذشته ها بد بوده، ولی باز نیست مثل ما توی این محدوده. خوشحالم که تا اینجا با من همراه بودین. اگه از این قدم زدن لذت بردین، حتما چنلمو سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی هم براتون بیاد و از دستش ندین. منتظر نظرات و پیشنهاداتتون هستم. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشین.